مورد بعدی و این که خیلی اهمیت داره، دمای شیری که شما به گوساله میدید حتما باید دماش دمای مناسبی باشه. سلام، امروز میخوام در رابطه با نحوه مراقبت از گوساله های تازه متولد شده نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید تمام سرمایه های ما دیگه در فارممون همین گوساله ها هستن. اون چه که به عنوان نهاده های دامی ما در فارم خودمون هزینه کردیم شیرهایی است که تولید شده و ما این شیرها رو به بازار عرضه کردیم و در ازای شیرها مبلغی رو به دست آوردیم و نهاده های دامی خودمون رو تأمین کردیم. چیزی که برای ما مونده اگر مدیریت خوبی نداشته باشیم همین هم برای ما شاید ضرر باشه، ولی اگر مدیریت خوبی در فارم اعمال کنیم گوساله هایی که تازه متولد شدن برای ما سرمایه خوبی هستند، سرمایه مناسبی هستند. به همین دلیل ما باید مراقبت های خوبی از این گوساله ها انجام بدیم تا در واقع بتونیم به سود خودمون در فارم دست پیدا کنیم. مراقبت از گوساله ها در ماه اول برای ما اهمیت خیلی زیادی داره. ماه اول ماه طلایی است، ماه خیلی مهمی هست که ما این گوساله ها رو در واقع طوری پرورش بدیم که دچار بیماری نشن، دچار استرس نشن، دچار اضطراب نشن، دچار سرماخوردگی نشن و خیلی از موارد دیگه که بحث عفونت هاست، بحث به قول معروف نور و تهویه و دما هست، اینها رو طوری ما در واقع پرورش بدیم که دچار ضرر و زیان در این زمینه نشیم. اولین نکته‌ای که در بحث زایمان گوساله ما باید در نظر بگیریم بحث بند ناف هست. بند ناف رو ما باید به عنوان یک بند انگشت قطع کنیم و مابقی رو هر آنچه که مونده با تتراسایکلین یا فوشین یا بسیاری از اسپری هایی که در واقع اینها اسپری های آنتی بیوتیکی هستند اینها رو مورد استفاده قرار بدیم که تا عفونت های در واقع بند ناف از بین بریم. بند ناف برای ما خیلی اهمیت داره. حتما دوستان در یکی از مهمترین مراقبت هایی که برای گوساله های خودشون انجام خواهند داد بحث قطع بند ناف و برطرف کردن عفونت بند ناف است. دومین مسئله که باید رعایت بشه بعد از تولد گوساله بحث استفاده از آغوز برای گوساله هاست. دوستان ببینید بحث استفاده از آغوز همون ساعت اولیه و در یک ساعت اول زیاد اهمیت نداره. اجازه بدید که در واقع آغوز دام ترشح پیدا کنه. اون شیر اولیه که به دست میاد اون شیر اولیه چندان مورد اهمیت نیست، غلظت کافی رو نداره، در واقع آغوز مناسبی نیست. اجازه بدید 2-3 ساعت بگذره تا آغوز در واقع تشکیل بشه، اون قوام خودش رو بگیره. بعد از 2 ساعت 3 ساعت شما میتونید دام رو تحریک کنید که از آغوز گاو استفاده کنه. بحث بعدی و نکته بعدی که خیلی برای ما مهم هست میزان استفاده از آغوز هست. اگر شما گوساله‌ای داشته باشید که در واقع 40 کیلوگرم وزنش باشه 10% وزنش رو شما باید اختصاص بدید به استفاده از آغوزش، یعنی باید 4 کیلوگرم در روز آغوز استفاده کنه که این رو میتونید در 4 نوبت 3 نوبت این رو برای گوساله های خودتون خوراکدهی کنید. سعی کنید که به عنوان تغذیه گوساله ها این رو در مدت زمانهای مشخصی شما تغذیه دهی کنید. یعنی اینجوری نباشه که یه بار ساعت 8 بدید، یه بار ساعت 10 بدید و در ساعتهای مختلف اینها رو شما به گوساله خوراکدهی کنید. سعی کنید که در زمانهای ثابتی در واقع تغذیه دهی رو برای گوساله انجام بدید. مورد بعدی در رابطه با بعد از زایمان بحث پاک کردن در واقع بینی، صورت و چشمهای گوساله ها هستند که اینها رو حتما باید سریعا تمیز کنید. راههای تنفسی گوساله رو باید باز کنید که بتونه راحت تنفس کنه و به حالت اولیه برگردی، ریکاوری داشته باشه گوساله که بتونه در واقع
مادر خودش رو کنار خودش ببینه و استفاده کنه هر آنچه که شما در رابطه با مراقبت از گوساله‌های تازه متولد شده میخواهید اعمال کنید. مورد بعدی بحث عدم تداخل بین گوساله‌های تازه متولد شده و گوساله‌های با سن بالا هست یا گاوهای مسن هست که ممکنه در زایشگاه اینها وجود داشته باشن. سعی کنید که اینها رو حتما با همدیگه جدا کنید که خدای نکرده دچار بیماری نشن، این بیماری ها به همدیگه منتقل نشه. عامل بعدی و عامل خیلی مهم بحث ضد عفونی زایشگاه هست. حتما باید زایشگاه خودتون رو ضد عفونی کنید طوری که عفونت هایی که در اونجا ایجاد میشه بعد از زایمان اینها همگی از بین برن. جایگاه در واقع استراحت گوساله رو سعی کنید عوض کنید. اگر کلشی باشه اون کلش ها رو شما سعی کنید عوض کنید و کلش تازه در واقع به عنوان بستر استفاده کنید که اون کلش های قدیمی ممکنه دچار عفونت بشن و دچار بیماری زایی برای گوساله های خودمون بشن. عامل بعدی بحث وضعیت بدنی دام هاست. وضعیت بدنی دام رو و گوساله رو حتما باید چک کنید. وضعیت بدنی مادر رو حتما باید شما چک کنید که وضعیت مناسبی رو داشته باشن. گوساله ها رو سعی کنید حداقل اینکه 3 روز 4 روز آب بهشون ندید. بعد از 3 روزگی حتما باید آب در اختیار گوساله ها قرار بگیره. مورد بعدی و این که خیلی اهمیت داره دمای شیری که شما به گوساله میدید و دمای تغذیه‌ای که میخواید بکنید و آبی که در اختیار گوساله قرار میدید حتما باید دمای مناسبی باشه. شما از اینو از یخچال یا از فریزر و از جاهای دیگه شما نباید بیارید و مورد استفاده گوساله ها قرار بدید. مورد بعدی که خیلی اهمیت داره برامون دمای زایشگاه هست. دمای زایشگاه هم باید بین در واقع 12 تا 18 درجه 13 تا 18 درجه این دماها رو ما باید توی زایشگاه خودمون حفظ کنیم. دما نباید از این پایین تر بیاد چون گوساله ها بلافاصله دچار در واقع سرماخوردگی میشن و باید جلوی این مسئله در گوساله دانی و در زایشگاه حتما گرفته بشه. مورد بعدی بحث تقویت خود گوساله هست. اگر ما میبینیم که در واقع بدن ضعیفی دارند و از نظر جسمی و از نظر جسمانی اینها ضعیف به نظر میرسن، شما میتونید از ویتامین ADCE استفاده کنید. 2 تا 3 cc میتونید زیر جلدی تزریق کنید به گوساله های خودتون که اینها در واقع به رشد مناسبشون برسن، تقویت بشن به لحاظ جسمی که تا بتونن سریع سر پا بایستند و شیر مادر رو مورد استفاده قرار بدن. مورد بعدی که مورد مهمی هم هست بحث تغذیه گوساله ها بعد از آغوز و بعد از شیر هست. سعی کنید که حتما این استفاده از زیره پری استارتر یا استارتر در کنار شیردهی در ماه اول 2 هفته بعد در واقع شروع بشه که تا ما بتونیم شکمبه خوبی داشته باشیم، بتونیم در واقع پرزهای شکمبه قدرتمندی داشته باشیم برای استفاده از علوفه ها در آینده و ما باید بتونیم که در واقع ایمنی دام رو هم از این لحاظ تأمین کنیم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. اگر سوالی داشتید کامنت کنید که ما در خدمتتون هستیم. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.